داستان فرانسه رو میخوایم بگیم تو این ویدیو از اول. یعنی میخوایم بریم عقب تا قبل از تأسیس امپراتوری روم، قبل از قرن اول میلادی، قبل از زمان جولیوس سزار. از اونجا شروع کنیم بیایم جلو، ببینیم این کشوری که امروز بهش میگیم فرانسه چی شده، درست شده، از کجا اومدن مردمش و داستانشون تو این قرنهای گذشته، یه مرور کلی که بهش بکنیم چه شکلی. اول ببینیم فرانسه کجاست. فرانسه اینجاست، در غرب اروپا. از نظر جغرافیایی هم از اون کشورهایی که تقریبا خوب محفوظه. از دو طرف به دریا مرز داره، از جنوب با اسپانیا مرزی داره که مرزهای کوهستانی که گذشتن ازش واقعا سخته، یعنی دفاعش راحته، از اونجای خود خیالش راحته. دیوار دفاعی طبیعی داره اونجا. بهتر از اون جنوب شرقیشه که آلپ رو داره که تقریبا غیر قابل نفوذه. در شرقش راین رو داره، اونم سد دفاعی خوبیه. از شمال هم یک کانالی داره که از جزیره انگلستان جداش میکنه، اونجا یه خورده میتونه براش مشکل ساز باشه. و بعد نقطه ضعف جغرافیاییش مرزهای شمال شرقیشه که در واقع مرزی که از بقیه قاره اروپا جداش میکنه. آسیب پذیرترین مرز فرانسه هم هست از نظر جغرافیایی و همون جایی هم هست که از جنگ‌های 1870 با پروس، با آلمان، جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم، همیشه از همینجا آمدن سراغ فرانسه. همین مرزها و مناطقی که چند قرن باعث جنگ و اختلاف و درگیری هم بوده بین فرانسه و آلمان. دوبارش که اصلا تا پاریس هم آمدن آلمانا و پاریس رو هم گرفتن. کلن حکومت بر فرانسه یک کار مهمش، هر کسی که حاکم فرانسه باشه، اینه که ببینه که این نقطه آسیب پذیر رو چطوری ازش باید مواظبت بکنه. در دوران باستان هم که حالا اصلا فرانسه ای نبود و اینا، از همین جا بود که رومیا آمدن سر وقت فرانسه، یا اون موقع فرانسه نبود، اون موقع سرزمین گول ها بود، از اونجا آمدن تو این منطقه. فرانسه قبل از حمله سزار. روم وقتی که در اوج قدرت بود، همسایه هایی داشت که براش تهدید حساب می شدن. سلت ها ساکنان شمال روم بودن. رومیا برای قبایل مختلف اینها اسم گذاشته بودن. نگاه از بالا به پایینی هم داشتن. اینا تو قصه آلمان هم گفتیم، میگفتن اینا همه وحشی ان، دور از تمدنن. اصلا تاریخ فرانسه از یه جایی به قبلش خیلی شبیه تاریخ آلمانه. در سرزمینی که امروز هم بهش میگیم فرانسه، قبایل سلت یا کلتیک ها زندگی میکردن. بلگه ها بودن، در شمال گول ها بودن، در جنوب و کلی قبایل دیگه. و باز همین اسم گول یا گالی رو که روی این گروه از سلت ها گذاشته بودن برای تحقیرشون گذاشته بودن، مثل همون جرمن ها که گفتیم جولیوس سزار بهشون گفته بود. اینا هم بهشون گفته بودن گالی یا گول، انگار مثلا معنی شبیه مثلا ژولیپولی و یه خورده شلختگی و اینا مثلا میداد. کاری به این نداریم. رومیا خلاصه آمدن، خودشون از اینا بالاتر میدیدن و آمدن و اینها رو گرفتن. 50 سال قبل از میلاد، سال 50 قبل از میلاد، جولیوس سزار سردار روم آمد، 7 سالی با اینا جنگید، اینا رو گرفت و سرزمینشون رو اضافه کرد به سرزمین روم. زبان لاتین هم همون موقع آمد اینجا. بعدن زبان فرانسه ازش مشتق شد. یه گزارش هم از این سفراش، از این جنگاش نوشت، یادداشت‌های درباره جنگ گالی یا جنگ گول‌ها. ولی این زمان روم دیگه، داریم میگیم جولیوس سزار رو 2000 سال پیش و قرن 1 میلادی، یعنی سرزمین گول‌ها بود اون موقع. ولی ما به اینجا نمیگیم سرزمین گول‌ها، الان میگیم فرانسه. و فرانسه از یه چیز دیگه میاد، از قوم فرانک میاد. فرانک‌ها یه وقتی آمدن در سرزمین گول‌ها و قدرت گرفتن. باید برسیم داستان رو باید برسونیم به فرانک‌ها. جولیوس سزار مرزهای غربی روم رو برد جلو و بعدن هم شد دیکتاتور روم و بعدن هم که اصلا جمهوری روم جمع شد و وارد امپراتوری روم شدیم و بود شرایط کم و بیش همینطوری تا آخرای قرن 4 میلادی. آخر قرن 4 دوره مهاجرت بزرگه در امپراتوری روم. قبیله‌های مختلف شروع میکنن به جابجا شدن و توی این جابجایی‌ها فرانک‌ها که یکی از قبایل ژرمن بودن میرن در سرزمین گول‌ها ساکن میشن. تو این نقشه ببینیم فرانک‌ها از شرق راین آمدن به غرب راین و بعد به مرور همین جای قدرتی پیدا میکنن و خلاصه سوار کار میشن. یعنی سرزمین گول‌ها میشه سرزمین فرانک‌ها
که بعداً هم فرانسه امروز فرانکریکه میشه همینجا دیگه. اسمایی که بر فرانسه میگیم از قوم فرانک ها آمده. این دوره‌ایه که توش فرانسه شبیه همین شکلی هم هست که امروز داره، با فرهنگی گالو رومن، مثلا ریشه های زبان فرانسه رو میشه توش دید و البته توش قدرت مرکزی هنوز نیست، یعنی قدرت هنوز غیر متمرکزه و تیکه تیکه است. سر و کله قدرت مرکزی کی پیدا میشه؟ چند قرن بعد بپریم جلوتر که برسیم به فرانکیش امپایر، پادشاهی های فرانکا. چطوری میرسیم به اینجا؟ یه دوره‌ای توی فرانسه هست، یه سری پادشاه داشتن، اینا کار نمی‌کردن، یعنی اصلا بهشون میگفتن پادشاهان do nothing kings، پادشاهان نکاره. همه وقتشون به خوشگذرانی و تفریح و اینا بود. اولش اینطوری نبودن، منتها اینطوری شده بودن. میشستن رو تخت، مثلا سفیری به حضور بپذیرن، شونه‌ای به ریش و موشون بزنن، مملکت رو نمیچرخوندن. مملکت رو کی میچرخوند؟ یکی رو داشتن کاخبان، یا مثلا رئیس دفتر کاخ سلطنتی، Mayor of the Palace. قدرت نظامی داشت، اداره دست این بود، همه کار دست این کاخبان بود. مقام کاخبان هم موروثی بود، یعنی از یه خانواده ای می آمد پایین. این سیستم رو اینا مدت داشتن تا اینکه یه کسی کاخبان شد که گفت اینطوری نمیشه. یعنی آدم با دستاوردی بود، فتوحات نظامی داشت، کسی بود که جلوی امویان رو گرفته بود و اینا، جاه طلبی هم داشت. بعد گفتش که این همه زحمتش با ماست، جنگ و درگیری نظامی و تصمیمای سیاسی همش با ماست، خوشگذرونی و صفا مال این خاندان نکار است، من اصلا خودم باید برم بشم شاه. چطوری رفت بشه شاه؟ رفت با کلیسای روم یک دیلی کرد، رفت با کلیسای روم بست، یه چیزایی بهشون داد، یعنی یه زمینایی رو گرفت داد به اینا، و از اینها چی گرفت؟ مشروعیت گرفت. خیلی نقطه مهمیه در تاریخ اروپا که مشروعیت حالا از مشروعیت قدرت پادشاه حالا از کلیسا میاد. اینطوری کرد که رفت گفتش که آقا ما وضعیت اینطوریه، یه شاهی داریم اینطوریه، ما هم داریم همه کارا رو میکنیم، کی باید شاه باشه؟ کلیسا گفت نه، شاه باید اون کسی باشه که مسئولیت ها رو داره. تاج شاهی رو از رو سر خاندان نکاره برداشتن، گذاشتن رو سر اینها. با حمایت کلیسا پادشاهی جدیدی شروع شد، کارولینیان ها بهشون میگن. خیلی نقطه مهمیه دیگه در رابطه مذهب و سیاست، هم نقطه خیلی مهمی شد، رابطه‌ای که بین امپراتور و کلیسا هست. وجاهت و اعتبار و مشروعیت امپراتور حالا دیگه داره از کلیسا میاد. اینم رفت یه سری زمینای از لومباردا گرفت با مذاکره و تهدید و محاصره و جنگ و اینها، و اینا رو به سرزمین فرانکا الحاق نکرد، اینا رو داد به پاپ که پاپ اونجا بتونه پادشاهی خودش رو بنا کنه در اروپای مرکزی. یعنی همچین معامله‌ای بود که هر دو توش خوشحال و برنده شدن. بعد این آقای کاخبانی که میگیم مرد، بعد از یه مدتی پسرش که این آدم خیلی مهمیه شد وارث همه این سرزمین فرانکا. پسرش کیه؟ شارلمین، پدر اروپا به ایشون میگن، از بزرگترین پادشاهان تاریخ اروپاست. پس در واقع این از اون خانواده کاخبان ها بود که حالا در اتحاد با کلیسا شده بود پادشاه. اسم شارلمان رو با عدد 800 که سال تاجگذاریشه تو ذهنمون داشته باشیم. بسیار نقطه مهمیه در تاریخ اروپا. یه بخش‌های بزرگی از اروپای غربی و مرکزی رو که بعد از روم باستان تیکه تیکه بودن، ایشون یک پارچه کرد تو پادشاهی فرانکا. جولیوس سزار رو چطوری گفتیم که انقدی مهم بود که توی یه سری زبان‌های اروپایی اصلا به شاه از اون به بعد میگفتن سزار یا قیصر، ما هم میگفتیم تزار روس یا سزار یا قیصر، کایزر. ایشون هم همینطوریه. شارلمان هم توی یه سری از زبان‌های اروپایی اسم پادشاه از اینجا میاد، از کارل میاد یا شارلمان میاد. اول پادشاه فرانکا بود، بعد پادشاه لومبارد ها هم شد. قدیس حساب نمیشه ولی در کلیسای کاتولیک هم یک مقامی داره. خیلی فتوحات کرد، خیلی ها رو مسیحی کرد، به زور البته. از شرق تا غرب بزرگ کرد سرزمین رو و یک امپراتوری جدیدی درست کرد که ما بعدن شناختیمش به اسم امپراتوری مقدس روم. زمان خودشون رو بهش نمیگفتن امپراتوری مقدس روم، ولی بعدن این شد و میگن بنیانگذارش ایشون بود و حرکت ایشون بود. امپراتوری روم بود، مثل امپراتوری روم بزرگ بود و یادآور اون شکوه و عظمت و اینها بود، و مقدس هم بود چون با کلیسا بسته بود. 2 تا پایتخت هم داشت، یه پایتخت سیاسی داشت در آخن، یه پایتخت مذهبی داشت در روم. یه جوری امپراتوری روم احیا شده بود، حالا با پشتیبانی کلیسا.
البته اون موقع میگم ایشون خودشون امپراتور فرانکا میدید، امپراتور مقدس روم نمیدید، ولی بعضیا الان میگن نه، اصلا اولین امپراتور مقدس روم خود شارلمانی بوده. سال 800 گفتیم در یک مراسم پرماجرا و جالبی، البته در این مراسم خلاصه تاجگذاری کرد و بعدش هم 14 سالی پادشاه بود و بعد مرد. نقشه اروپا اینطوری در زمان ایشون عوض شد، یعنی این سبز کمرنگا اینا فتوحات شارلمانیه و تبدیل شد آخرش به یه همچین چیزی. حالا واقعا اثرش در تاریخ اروپا خیلی بیشتر از فتوحات سرزمینیه، ولی این باشه برای یه جای دیگه. ما الان می‌خوایم بپریم رو قصه فرانسه. ایشون مرد و بعد از یه مدتی میراثش رسید به نوه‌های شارلمانی. قلمروش رو تقسیم کردن به 3 قسمت. امپراتوری فرانکو کردن 3 قسمت. امپراتوری فرانک شرقی که تقریبا میشه آلمان امروز، فرانک غربی که میشه فرانسه امروز تقریبا، و اون وسط هم فرانک مرکزی که میشه ایتالیا و یه سری جاهای دیگه ای اون وسطا. این معاهده وردون، تریتی آف وردون، یکی از نقطه های مهمه در تاریخ اروپا. ما چون قصه فرانسه هستیم میریم الان سراغ فرانک غربی. داستان اون 2 تا قسمت دیگهش رو یه مقدار تو تاریخ ایتالیا و تاریخ آلمان گفتیم، حالا بعداً طور دیگه هم بهشون برمیگردیم. البته اینا اسمای امروز نیستن دیگه، مثلا ایتالیا نداریم، آلمان نداریم، ما داریم میگیم که متوجه بشیم درباره چه منطقه‌ای صحبت میکنیم. یک پارچه هم همش نیست، ولی شباهتش انقدر کمک میکنه به فهمیدن اینکه چی شد فرانسه درست شد، چی شد آلمان درست شد، که خیلی خوبه که واقعا فرانسه و آلمان ببینیم اینا رو. در این فرانک غربی در فرانسه امروز خلاصه فرانک ها چند قرنی پادشاهی میکنن. نقشهشون رو ببینیم از شمال و جنوب یه مقدار کشیده تر از فرانسه، یه مقدارش میره تو آندورا و بلژیک و لوکزامبورگ و اسپانیا و اینا، مرزای شرقیش یه مقدار عقب‌تره، ارزش از فرانسه کمتره. منتها برای تقریبی که ما تو این ویدیو دنبالش هستیم کافیه که بگیم همون سرزمینه. اینا اینجا بودن و حکومت کردن تا تقریبا آخرای قرن 10. آخر قرن 10 یک سلسله دیگری آمد، پادشاه فرانسه شد، ولی دیگه پادشاهی فرانسه داریم دیگه. ما از سال 1000 دیگه تقریبا پادشاهی فرانسه داریم. سیستم فئودالی گسترش پیدا کرد. دهقانها اونجا یه حالت برده‌مانندی داشتن، یه سیستم اربابی رعیتی بود، روی زمین حساب می‌شدن، برای ارباب کار می‌کردن، حتی یه دوره‌ای باید پول می‌دادن به ارباب صاحب ده، صاحب زمین. ولی این سیستم هم کم کم جمع شد، همون جایی که دیدیم تو بقیه اروپا هم جمع شد، این سیستم در اونجا هم جمع شد، البته خیلی زودتر. برمیگردیم به این جمع شد، ولی در فرانسه هم کم کم حکومت مرکزی قدرتش رو بیشتر هم کرد، از نظر مالی، از نظر قضایی کنترل بیشتری گرفت از قدرت‌های محلی تو دست خودش، و دیگه قرن 14 این سیستم سرفدم در اونجا جمع شد و یه مجلس مشورتی هم درست شد. قرن 14 حالا پارلمان امروز نبود که مثلا هر کسی یه رأی داشته باشه، همه قانونان رو ایرا بذارن، ولی داریم درباره سال 1302 میلادی حرف میزنیم. 1302 میلادی، اوایل قرن 14. یک مجلسی درست کردن از 3 گروه، رهبران مذهبی و اشراف و بعدم مثلا بقیه مردم عادی، دعوت میکردن به ترتیب که مثلا حالا بیاین یه مشورتی به شاه بدن، یا حالا مثلا شاه حمایتشون رو لازم داشت. حتی اینا انتخابی هم نبودن، خود شاه میگفت کی بیاد، خود شاه صداشون میکرد. ولی 1302 زمان حکومت مغولان بر ایرانه، هنوز 200 سال مونده صفویه بخواد بیاد. مثلا گنبد سلطانیه 1302 درست شد، برای اینکه بفهمیم مال درباره کی داریم صحبت میکنیم. این مجلس مشورتی و چیزایی شبیه اینو تو ایران سر و کله‌اش رو کی میبینیم؟ قرن 19، زمان ناصرالدین شاه، یعنی 600 سال بعد از این. یا این سیستم سرفدم، سیستم ارباب رعیتی که میگیم جمع شد، در روسیه قرن 19 جمع شد، اینجا میگیم 1300 خورده جمع شد. یا در آلمان در قرن 18 بود که دهقانا آزاد شدن. اینو یه خورده تو ذهنمون داشته باشیم، یک تفاوتایی هست از همون موقع بین فرانسه و حتی بقیه اروپا. این خیلی نکته جالبیه. و خلاصه در فرانسه وضعیت این بود. در پادشاهی فرانسه اتفاقای فرهنگی بزرگی افتاد، معماری از رومی به گوتیک تغییر کرد، هنر گوتیک آمد کم کم.
دانشگاه‌های قرون وسطایی در پاریس درست شد، در تولوز، در مونپلیه. موسیقی قرون وسطایی و ادبیات رمانس و ادبیات حماسی و اشعار و مثلا فتوحات شارلمانی رو اینا رو شعر بکنیم و اینا رو خلاصه نوشتن و میگن این پایه‌گذاری بود برای رنسانس فرانسه در قرن‌های بعدی. بیایم ولی جلوتر. خیلی داستان تاریخ پر جزئیات و غنی داره فرانسه. بالاخره از یه جایی باید واردش میشدیم، اینطوری وارد شدیم، مروری میگیم، بعدن حالا یه خورده شیرجه‌های عمیق‌تر توی ویدیوهای دیگه هم میزنیم. بیایم ولی جلوتر. ظرف چند قرن فرانسه قدرتمندتر شده. یه دوره‌هایش قدرت اول اروپاست و اصلا سر همین قدرت اول اروپا بودن آتش درگیری کم کم با انگلستان روشن میشه. درگیری که اسمش چیه؟ اسمش هست جنگ‌های 100 ساله. یعنی بیش از یک قرن طول میکشه و خیلی مهمه. هم در شکلگیری هویت ملی فرانسه مهمه، مثلا فرانسوی بودن، و هم در تثبیت فرانسه، قدرت فرانسه در قاره اروپا. درباره جنگ‌های 100 ساله یه خورده صحبت کنیم. جنگ‌هایی که جنگ سر تاج و تخته در قرون وسطای واپسین از 1337 تا 1453 خاندان‌های پادشاهی فرانسه و بریتانیا سر تاج و تخت با هم می جنگن. 100 سال 5 نسل از پادشاهان دو کشور آمدن و رفتن و جنگ ادامه داشت. هم از نظر نظامی تو این جنگا پیشرفت کردن، قوی تر شدن، هم هویت فرانسوی و هویت انگلیسی خیلی از هم متمایز شد تو این دوره. جالبه اینجایی که ما الان وایسادیم و نگاه می‌کنیم در قرن 21، انگلیس و فرانسه دو تا چیز کاملا متفاوتن، زبونشون، فرهنگشون، موقعیت جغرافیاییشون، سیستم حکمرانیشون. ولی قبل جنگ‌های 100 ساله اینطوری نبوده. این تفاوت توی این جنگ‌ها خیلی برجسته شده. رشد نشنالیسم، ملی‌گرایی، سوخت ادامه این جنگی بود که توش مثلا پادشاه‌های انگلیس می‌خواستن بر فرانسه هم حکومت کنن. حالا ادعاهای برعکسش هم یه زمانی داشتن انگار پادشاه‌های فرانسه، ولی اصل دعوا انگار سر فرانسه بوده. شاهانی آمدن، شاهانی رفتن تو هر دو کشور. یه دوره‌هایی از صلح هم بوده ولی بیشترش جنگ بوده و درگیری. و از این جنگ یه اسمایی هم هست که برای ما اسمای آشناتریه، مثل ژان دارک. ژان دارک کیه؟ ژان دارک از قهرمانان ملی فرانسه است و داستانش مال همین جنگ‌های 100 ساله است. یک دختر فرانسویه که یه جایی وسط جنگ‌های 100 ساله، وقتی فرانسه اوضاعش خیلی داغونه و خسته و درهم و شکننده و اینهاست، خیلی زمین از دست داده، این ژان دارک میاد سخنرانی میکنه، خیلی تهییج میکنه نیروهای نظامی فرانسه رو. میگه که آره من یه صداهایی شنیدم بهمون گفته مثلا فلان کنیم، بهمان کنیم، اینا به حرفش گوش میکنن و موفق میشن، یه پیشروی‌هایی میکنن، از اون شرایط آشفته خلاصه در میاد. یه سری نبردهایی اصلا انگلیسو میفرستن عقب و کلی زمین پس میگیرن و اینها. و البته سرنوشت خودش هم سرنوشت غم انگیزی دیگه میدونیم، میسوزوننش. یعنی در موج ساحر سوزی که راه میفته، ژان دارک میفته دست انگلیسی‌ها و به اتهام جادوگری یا کفر میبندنش به درخت و آتشش میزنن. امروز ولی قهرمان ملی برای فرانسه، در کلیسای کاتولیک هم قدیس حساب میشه، به خاطر اینکه یعنی علیرغم اینکه اون موقع کلیسا محکومش کرد ها، نقش داشت اصلا در کشتنش، ولی بعدن گفتن ما اشتباه کردیم و داستان خیلی الهام بخش و اثرگذاری شد. کلی هم خب فیلم و نمایش و کتاب و اینا ازش هست که احتمالاً دیدیم. خلاصه ولی داستان ژان دارک مال همین جنگ‌های 100 سال است. آخر جنگ‌های 100 ساله چی میشه؟ از 1337 تا 1453 اینا میجنگن و فرانسه آخرش پیروز میشه. یعنی به این معنی پیروز میشه که انگلیس دیگه جایی بجز این یه تیکه کوچیک در قاره اروپا جایی زمینی نداره. طولانی ترین درگیری نظامی تاریخ اروپا است این و نتیجه اصلیش اینه که انگلیس از قاره خارج میشه. خاندان‌های پادشاهی فرانسه و انگلیس دیگه کامل از هم جدا میشن، قبلش نبودن. اصلا اولش جنگ خود شبیه درگیری دوتا خاندان سر پادشاهی، ولی اونها دیگه جدا میشن برای همیشه. هم خاندان‌های سلطنتیشون، هم کشورها و ملت‌ها و اصلا فرهنگ‌های فرانسوی و انگلیسی. یعنی چی میگیم قبلا اینطوری نبود؟ یعنی قرن 11 اگه بری نگاه کنی، انگلیس پادشاهانی داره که فرانسه صحبت میکنن، حتی بلد نیستن انگلیسی رو بعضیاشون، ولی دیگه در طول جنگ همه مکاتبات انگلیسی میشه و هویت‌ها جدا میشه و اینها. یه نتیجه دیگه هم داره این جنگ‌های 100 ساله قرن 14 و 15، اونم اینه که چون فرانسه بیش از یک قرن
درگیر جنگه، مجبور میشه نیروی نظامی متمرکز مجهز آماده به خدمت درست کنه. دیگه اون شوالیه هایی که مثلا اصل و نسب اشرافی دارن، حافظ تاج و تخت پادشاه هستن، اینا کافی نیستن. یه نیروی نظامی متمرکز باید درست بشه، شبیه ارتش، که همه هم میتونن بیان توش، از طبقات مختلف آدما میان توش. این تغییر مهمیه که توی همین جنگ‌های 100 ساله اتفاق میفته. یا تجهیزات نظامی پیشرفت میکنه، باروت میاد، توپ جنگی میاد، شیوه های جنگ عوض میشه، سوار نظام مهم میشه. بعد با این تغییرات در حمله، دفاع هم باید یه خورده عوض بشه، رو معماری اثر میذاره. دیگه اون برج و باروهایی که مثلا توپ جنگی بتونه بیاردش پایین خیلی چیز به درد بخوری نیست. خیلی خیلی اثرات داره این. اصلا خارج از ارتش و نظام و اینا، در اداره حکومت هم خیلی اثر داره. از دل این جنگاست که هم در فرانسه هم در انگلیس یه سیستم مالیاتی نسبتاً منظمی درست میشه، چون تا اون موقع دولت اینطوری مالیات نمیگرفت. تقریبا فقط در شرایط جنگی بود که مالیات جمع میکرد، ولی بعد از این دیگه شاه فرانسه روال میکنه، در دوران صلح هم مالیات میگیره. کاری ندارم، خیلی خیلی داستان داره دامنه این جنگ و نهایتا 2 ملتی از توش در میان که قهرمانای ملی خودشونو دارن، مثل ژان دارک، و احساس ملی دارن. یعنی تا قبل از این مردم هر منطقه‌ای نهایتا نسبت به اون دوک منطقه خودشون مثلا یه وفاداری حس می‌کردن، ولی بعد از این جنگ‌ها اون ساختار فئودالی که شارلمانی از پایه‌گذاران اصلیش هم بود ترک برداشت و یه چیزی کم کم شبیه ملت شروع کرد شکل گرفتن، شبیه هویت ملی برای هر دو ملتی که حالا یکیشون برنده و قدرتمند ازش آمد بیرون مثل فرانسه، و یکیشون شکست خورده و درگیر مسئله داخلی مثل انگلیس. فرانسه ای که از این جنگا آمد بیرون، حالا یه همسایه قدرتمندی هم داره به نام هابسبورگ که اینا کلی ازدواج و وصلت سیاسی و اینا کردن، زمین‌هاشون هم بیشتر کردن، مرزاشون هم با فرانسه بیشتره. هم جنوب غربی فرانسه دست ایناست الان در اسپانیا، هم از شرق با اینا همسایه هستن. فرانسه هم خودش قوی شده، ملت شده، دولتش قوی شده، حکومت قوی در یک کشور قوی. در کی؟ در نیمه قرن 15، نیمه قرن سال 1450، 50 سال قبل از برآمدن شاه اسماعیل صفوی. و از اون مهمتر اگه بخوایم همزمانی تاریخی ببینیم، گفتیم مثلا 1453 از سالهای خیلی خیلی مهمه. 1453 سالی که قسطنطنیه سقوط کرد، امپراتوری بیزانس فتح شد به دست ترکان مسلمان عثمانی. 1453 سال پر اتفاقی. اصلا فکر کنم یه ویدیو باید درباره این سال بسازیم. بگذاریم، ولی در این دوره خلاصه فرانسه هم میشه یک ملت قدرتمندی و جنگ‌های 100 ساله هم تمام میشه. یه اتفاق دیگه هم میفته، یعنی این همزمانی فقط همزمانی تاریخی نیست، به هم ربط هم داره. بیزانس وقتی که افتاد، گروه بزرگی از دانشمندا و هنرمندا و کلی اصلا آثار مکتوب از هنر و علم و فلسفه و اینا از بیزانس، از قسطنطنیه استانبول مهاجرت کرد به سمت غرب، یعنی رفت به یونان و روم. یا حالا شما بگو از روم شرقی رفت به روم غربی. شکوفایی هنر و فرهنگ که در دوره رنسانس میبینیم، یک دلیلش هم همینه که قسطنطنیه افتاد و اینا آمدن به غرب، آمدن به ایتالیا، آمدن به ایتالیای امروز، به فلورانس. ما اصلا تاریخ فرانسه رو داریم میگیم، ولی باید اینجا بریم فلورانس. آغاز دوره رنسانس فرانسه وصل میشه به فلورانس ایتالیا. این قرن 16 سالهای 1500 قرن بسیار مهمی میشه دوباره در تاریخ فرانسه. یه سری جنگ داریم توش بین ایتالیا و فرانسه امروز، یعنی دوکنشین هایی در ایتالیای امروز و فرانسه که فرانسه توشون پیروز نمیشه آخرش، ولی خیلی اثر میذاره روی تقویت فرهنگی فرانسه و نقش پادشاه در فرانسه. البته در نیمه اول قرن 16 چند بار حمله میکنه فرانسه به ایتالیایی که البته تیکه تیکه است و هر قسمتش دسته یه قدرتی و اینا. در زمان فرانسیس اول دوکنشین میلان رو میگیرن و یک پیمان صلحی میبندن با پاپا و با فلورانس. در نتیجه اون دیگه کلیسای فرانسه زیر نظر پادشاه فرانسه است، یعنی به پاپ روم جواب نمیده. معنی سیاسیش مشخصه دیگه، هویت ملی فرانسوی تقویت میشه، بازم قدرت شاه فرانسه داره زیاد میشه.
این پادشاهی که پیروز شده، این فرانسیس اول، خیلی آدم مهمی میشه در رنسانس فرانسه. ایشون خودش آدم خوش‌ذوقی بود، هنر دوست داشت، کنجکاو بود، چیزهای جدید تجربه کردن دوست داشت و در خلال این جنگ‌ها با ایتالیایی‌ها متوجه شده بود که این فلورانس اون موقع مرکز فرهنگ و هنر شده بود، فرهنگ و هنر رنسانس، و میگیم از بیزانس هم خیلی آمده بود اینجا. متوجه این فلورانس میشه ایشون و این مواجهه باعث میشه که اندیشه های رنسانسی راه پیدا بکنه به فرانسه و یک پایه‌ای بشه برای شکلگیری اومانیسم در فرانسه. اومانیسم چیه؟ یه جور بازگشت به فلسفه دوران باستان، برگشتن به سقراط، برگشتن به افلاطون. یه دوره‌ای در اروپا مفاهیم مذهبی مهم شده بود دیگه، یعنی مرکز جهان شده بود اون طرف، عوالم بالا. من باز دوباره دارم اینجا یه موضوعاتی دربارش صحبت میکنم که موضوعات خیلی مهمیه و تخصصی هم ما دربارش نداریم، ولی امیدوارم که چیزی که متوجه شدیم اشتباه نباشه و مثل همیشه اگر شما متخصص هستید، کارشناسید و میدونید که مثلا یه چیزی رو مهمی رو ما داریم نمیگیم، یه چیزی رو داریم اشتباه میکنیم، حتما لطفاً توی کامنت ها بگید. ولی امیدوارم که این چیزی که داریم میگیم درست باشه. اتفاقی که اینجا میفته داریم دربارش صحبت میکنیم، ظهور اومانیسم در اروپا در دوره رنسانس، اینه که اهمیت از مفاهیم مذهبی برگرده دوباره به دستاوردهای انسان، به عقل بشر. انسان دوباره بشه مرکز جهان، اونی که مهمه زندگی این جهانه، هدف مثلا این جهانه، نه سعادت آخرت. باور به انسان. البته این در تقابل با کلیسا نیست کاملا، اصلا کسانی که این رو رشد میدن، کسانی که این اندیشه ها رو پرورش میدن، بعضیشون اصلاحگران دینی هستند، بعضیشون از دل کلیسای کاتولیک میان بیرون و سعی میکنن که یک پیوندی اونجا برقرار بکنن، بدوزن این باورهای مسیحی رو با این اندیشه‌های جدید به هم و دعوت کنن حالا به اصلاح دینی. قدم‌های اول جریان‌های مثل پروتستانتیسم، کالوینیسم که ما جای دیگه صحبت کردیم، اینا از همین جاها میاد. این ایده ها، این فکرها در فلورانس شکل گرفته بعضیاش و بعد از اینکه فرانسوی‌ها در نیمه قرن 16 در نیمه اول قرن 16 مواجه میشن با فلورانس، اینا منتقل میشه به فرانسه. رفت و آمد اندیشه ها و فکرها در کنار رفت و آمد هنرمندها و دانشمندها از ایتالیا به فرانسه، ایتالیا دیگه، منظورم سرزمینی که الان بهش میگیم ایتالیا، به فرانسه، این خیلی نقش داره در رنسانس و در تغییرات فرهنگی فرانسه. پادشاه فرانسه دعوت میکنه، مثلا داوینچی میره فرانسه، میره آخرای عمرش، حالا پیرمردی هم شده، ولی همین که دعوت میشه میره اونجا نشون میده که فرانسه کدوم طرفی داره میره از نظر فرهنگی. چی میشه که در 2 قرن بعد میشه قدرت فرهنگی مسلط اروپا. یک نقاشی هست از لحظه های پایانی عمر داوینچی، مثلا تو بغل فرانسیس اول پادشاه فرانسه نشسته. حالا این خیلی اغراق شده است احتمالاً، ولی رابطه نزدیکی بوده و ما اثرشو میبینیم. اثر نزدیکی فرهنگی هنری ایتالیا و فرانسه رو میتونیم ببینیم. داوینچی یه نمونه است از موج مهاجرت هنرمندها و اندیشمندها و ایده های ایتالیایی ها به فرانسه یا از فلورانس به فرانسه. اگه امروز برامون سوال شد که چرا مونالیزا در ایتالیا نیست در فرانسه است، دلیلش اینه داوینچی با خودش بردش اونجا همون موقع و بعدن هم که حالا اینا همه دیگه در اختیار مردم قرار گرفت، مال فرانسه است، مال ملت فرانسه است انگار. یا یه کار دیگری مهمی که همین آقای فرانسیس اول کرد، زبان فرانسه رو جایگزین زبان لاتین کرد به عنوان زبان رسمی. کالج دو فرانس را افتاد که زبان آموزشیش دیگه لاتین نبود، فرانسه بود. این دورهایی که داریم میگیم، خب خاندانهای پادشاهی مختلفی آمدن دیگه، ولی من همشون رو نمیگم. هم اسما همه برای من ناآشنا هستن، همین که اصلا پشت هم نیستن، همزمانی دارن. یه خورده این تصویری که ببینیم میبینیم چه خورده تو همن، با هم ازدواج کردن، بعضیا با هم ارتباط دارن، یه خاندانی یه مدتی هست بعد میره دوباره میاد. به نظرم برای دقت کار ما لازم نیست واقعا توی اون جزئیات بریم. اگه خواستید حالا فهرستشون و نمودارشون و اینا هست توی توضیحات، لینکش هم میتونید ببینید. ما به جای اینکه بریم تو اون جزئیات، به این نگاه کنیم که این قرن 16 دیگه توش چه اتفاقی افتاد که اتفاق مهمیه. و ما جاهای دیگه هم شنیدیم که قرن 16 عصر اکتشافات شروع شده. کشف دنیای جدید، اصطلاحاً کشف.
این هم یکی از کارهای دوره رنسانس فقط در معماری و هنر و ادبیات و فلسفه و اینا نیست دیگه. دوره رنسانس حالا اوجش چند دهه‌ای هست، ولی ما داریم از اون قسمتی حرف میزنیم که فرانسوی‌ها رفتن ایتالیا و رنسانس ایتالیا رو دیدن و وارد دوره رنسانس خودشون شدن. حالا یک دگرگونی بزرگ فرهنگی اجتماعی و از جمله این دگرگونی‌ها اینه که در فرانسه با حمایت‌های فرانسیس اول میشه یه قدرت دریایی. به دلیل همون خصلت‌های کنجکاوی که داشت ایشون حمایت میکنه از اینکه فرانسه قدرت دریایی بشه، دریانوردای فرانسوی راه بیفتن برن به سمت دنیاهای جدید، بزنن به آب، سرزمین‌های تازه پیدا کنن و نتیجهش میشه مستعمراتی که اینا دارن، مثلا در قاره آمریکا. در واقع هم اینا کانادا میرن، هم آمریکای امروز میرن، هم به آمریکای جنوبی میرسن و البته اونجا رقابت هم از با اسپانیایی‌ها رقابت، با پرتغالی‌ها رقابت، بعدن با انگلیسی‌ها رقابت. ولی اولین جایی که فرانسه تثبیت میکنه به عنوان مستعمره دنیای جدیدش همون کاناداست، در کبک در واقع. ولی اینم مال همون دوران فرانسیس اوله. یه اتفاق دیگه هم باز در دوران ایشون میفته در فرانسه، جنگ داخلی مذهبی، کشت و کشتار شدید بین کاتولیک ها و پروتستان ها. حالا مثل جنگ های دیگه این جنگ هم سیاسی میشه و سر قدرت میشه یا اصلا از اول هست مذهب بهانشه. همیشه اینطوری بوده دیگه، همیشه در تاریخ اروپا و بین کاتولیک ها و پروتستان ها جنگ های سیاسی مذهبی داریم. در فرانسه قرن 16 هم مفصل داریم 50 سالی جنگ و درگیری و شکنجه و طرد و تبعید پروتستان ها و چند میلیون کشته و نهایتاً آخر قرن 16 یک فرمان میدن، فرمان شاهانه میده، فرمان نانت، که آزادی دینی میدن به غیر کاتولیک ها در فرانسه. خیلی حالا با دوام نیست البته، ولی به هر حال یک دوران شرایط آرامشی رو درست میکنه. کی 1598 آخر قرن 16. اتفاق بزرگ بعدی اروپا که فرانسه هم درگیرش میشه جنگ‌های 30 سال است. باز دوباره جنگ‌های 30 ساله هم جنگ جغرافیایی، جنگ سیاسیه، ولی خب مذهبی هم هست. یه جدولی هست دو طرف درگیر رو نشون میده. بر همین ساده نمیشه گفت که همه کاتولیکا با پروتستانا داشتن میجنگیدن. فرانسه کاتولیک میره کنار پروتستانا با هابسبورگ میجنگه. جنگ‌های طولانی، جنگ‌های پرتلفاتیه، ولی پایان خیلی مهمی داره، هم برای اروپا هم برای دنیا. یه ویدیو قبلا درباره‌اش ساختیم، وستفالیا. 1648 صلح وستفالیا رو میبندن که یک نقطه آغازی میشه برای دو تا نکته مهم در اروپا. یکی رواداری مذهبی در بسیاری از جاهای اروپا، یعنی بعد از این همه جنگ و خونریزی بسیار زیاد بین کاتولیکا و پروتستان ها به یه جایی میرسن که میگن خب سیستم ما از این به بعد اینه، و به شکلگیری مفهوم جدیدی به اسم استقلال کشورها یا بعدتر دولت ملی، حاکمیت ملی، دولت ملت، نیشن استیت. اون موقعی که ما این ویدیوی وستفالیا رو ساختیم اینا رو خیلیاشو نمیدونستیم. من دوباره سر همین تحقیق برای این ویدیو رفتم دیدمش، بیشتر اهمیتش رو فهمیدم که اینا بعد از این همه مدت تو سر و کله هم زدن، سر قدرت و سر مذهب و اینا، رسیدن به این سیستم وستفالیایی، رسیدن به دولت‌های ملی که به مرزهای هم احترام بذارن. که نیمه قرن 17. پس نیمه دوم قرن 16 جنگ‌های داخلی مذهبی بود در فرانسه، نیمه اول قرن 17 جنگ‌های 30 ساله بود که اونم جنگ‌های مذهبی سیاسی بود. 1648 وستفالیا شد. اون موقع یک پادشاهی هم فرانسه داره، باز از پادشاه‌های بسیار مهمه، لویی 14. ایشون 75 سال پادشاهه، مثلا بچه است که شاه میشه، ولی بزرگ که میشه قدرت رو که میگیره دست خودش، مقام وزارت رو حذف میکنه، میگه اصلا دولت منم. کاخ ورسای زمان ایشون ساخته شده. اون پیمان نانت که این مقدار آزادی مذهبی داده بود زمان ایشون لغو میشه، دوباره اینا میافتن به جون همدیگه، دوباره یه دوره‌هایی از شکنجه و آزار و اذیت مذهبی شروع میشه علیه اصلاحگران مذهبی فرانسه، هوگنات ها. و البته دوره مهاجرت، این هوگنات ها خیلی هاشون مهاجرت میکنن چون اوضاع برای پروتستان ها سخت میشه در فرانسه. اینا که خیلی هاشون تاجر بودن، بازرگان بودن، تو داد و ستد، تو بیزنس بودن، تو کار ابریشم و
طلاسازی و نقره و معماری و صنعتگر بودن، در طب بودن، در موسیقی مشغول بودن، خیلی آدمای کاری جامعه بودن و حضورشون در فرانسه باعث رونق اقتصادی شده بود. اینها میرن. حتی توی جاهای این ویدیو مثلا مثالشه، میگه که یه شرکت‌های پژو، سیتروئن، این یا کالاهای لوکس، هرمس، اینا رو وقتی نگاه میکنی، این شرکت‌ها دست نوادگان همین هوگونات هاست و فرانسه‌ای که به اینها سخت میگیره باعث میشه اینها مهاجرت کنن و اینا میرن جاهایی که آزادی مذهبی خورده توش بیشتره، مثل هلند، مثل پروس و البته مثل آمریکا. رفتن اینها اونجاها رو آباد میکنه و به فرانسه ضربه میزنه، هم به اقتصاد اون روزش و هم باعث این میشه که انقلاب صنعتی در فرانسه با تأخیر اتفاق بیفته، به خاطر اینکه محدودیت‌های مذهبی اینها رو که اتفاقاً بخش پیشبرنده توسعه جامعه بودن رانده از فرانسه. اینو حالا ما توی اون ویدیوی کالوینیسم و اخلاق پروتستان و اینا یه خورده درباره‌اش صحبت کردیم و میکنیم، اون رو هم پیشنهاد میکنم ببینید اگر که جالبه. شاید از این مهمتر ولی برای فرانسه قرن 17 و دوره لویی 14 اینه که فرانسه اینجا خیلی بزرگ میشه، مستعمراتش زیاد میشن در آمریکا و در آفریقا و در آسیا. یه سری جنگ با اسپانیا دارن توش زمین از دست میدن، با اتحادی از هلندیا و انگلیس و امپراتوری مقدس روم میجنگن، با بریتانیا درگیر میشن این بار دوباره 7 سال. این درگیری البته دیگه فقط در مرزهای اروپایی نیست، حالا اینا کلی مستعمره دارن، در جنگ‌های 7 ساله میرن. بریتانیا و پروس با هم متحدن، اسپانیا و فرانسه و امپراتوری مقدس روم و اینا با هم متحدن، به این میگن جنگ جهانی صفر، World War Zero. هم به خاطر اینکه منطقه هایی که تو جنگ هستن زیادن، یعنی جهانی واقعا گسترده است، هم کشورهایی که توش بودن. و مثل جنگ جهانی اول و دوم، اینم جنگی که بازندش رو بیچاره میکنه، برندش هم بیچاره میکنه. جنگی که بیشتر البته در مستعمرات، جنگی که فرانسه توش شکست میخوره، خیلی زمین از مستعمرات میده به انگلیس و بعداً به اسپانیا. تغییر سهم فرانسه تو آمریکا رو میتونیم ببینیم توش. بریتانیا پیروز این جنگ میشه، کانادا رو میگیره، لوئیزیانا رو میگیره، فلوریدا رو میگیره و بعد رقبا رو همه رو میذاره کنار. در آمریکای شمالی راه توسعه به سمت غرب رو برای خودش باز میکنه. ولی گفتم دیگه این از اون جنگایی که برندش رو هم بیچاره میکنه، یعنی هزینه‌های همین جنگ باعث میشه که بریتانیا بیفته دنبال مالیات گرفتن از مستعمره ها و اون مالیات گرفتن همون جرقه‌ای میشه که ماجرای استقلال آمریکا یا انقلاب آمریکا توش شروع میشه دیگه. ولی بازنده جنگ به حال فرانسه است، جایگاهش رو به عنوان قدرت اول اروپا از دست میده. کی؟ وسط قرن 18. چیز دیگری که درباره قرن 18 میدونیم چیه؟ اینه که دوره روشنگری اون موقع شروع میشه. مرگ لویی 14 رو میگن آغاز دوره روشنگری، یعنی زمانش میگن آغاز دوره روشنگری که توش ایده هایی که حالا از قرن 17 مثلا شکل گرفته بود و اینا خیلی پرقدرت‌تر رفت جلو. قرن 18 رو داریم بهش میرسیم دیگه، قرنی که آخراش هم انقلاب فرانسه داریم هم انقلاب آمریکا داریم که هرچقدر حالا انقلاب آمریکا معمولا نگاه ها بهش مثبته که مثلا چه خوب بود و اینا، انقلاب فرانسه یادآور خشونت های شدید و طولانی مدت و خیلی وحشتناک. حالا به انقلاب فرانسه هم میرسیم. قبلش ولی یه نگاهی بکنیم به وضعیت جهان در این سالها. گفتیم رسیدیم به قرن 18، به سالهای 1700، قرنی که توش فرانسه کم کم جاشو داره میده به بریتانیا و بریتانیا میشه قدرت اول اروپا. بریتانیایی که مستعمره داره، هند رو داره، استرالیا رو داره، نیوزیلند رو داره میگیره، آمریکا رو البته از دست میده به عنوان مستعمره ولی کانادا رو داره. یعنی با یه بریتانیایی مواجهی که قدرت اول دنیاست، مخصوصا در دریاها. در همین قرن 18 انقلاب صنعتی اتفاق میفته در بریتانیا که موقعیتش رو تثبیت هم میکنه، قوی‌تر هم میکنه. دیگه چه خبر تو قرن 18؟ ما داستان روسیه رو گفتیم. قرن 18 قرنی که روسیه با پتر کبیر و بعداً با کاترین کبیر کم کم میاد خودش رو به عنوان قدرت اروپایی مطرح میکنه. قرنی که توش اسپانیا درگیر یه سری جنگ‌های جانشینیه، یه جنگ‌های توی اروپا شکل میگیره و اینا، ولی اسپانیا کلا رو به افوله. پروس در همسایگی فرانسه با فردریک اول، فردریک دوم یه قدرت نظامی میشه در اروپا، قدرت سیاسی میشه که حالا این یه چیزیه که صداش قرن بعد در میاد در اروپا، وقتی آلمان درست نشده یهو شاخ میشه برای همه.
و خلاصه این وضعیتیه که در اروپا داریم. در شرق حالا سمت ایران که بیایم سالهای افول صفویه است و بعدش هم جنگ داخلی و آشوب و اینا تا نادر بیاد. ما حالا ماجرای افول صفویه و اینا رو گفتیم، ماجرای نادر رو هم گفتیم. قرن 18 رو اگه می‌خوایم دستمون بیاد یه ویدیوی قرن 18 هم داریم دیگه. اصلا درباره قرن 18 ویدیو زیاد داریم دیگه. ما هم ویدیوهای انقلاب آمریکا داریم، هم ویدیوهای سقوط صفویه و روسیه و اینها رو داریم. یعنی پازل تاریخیمون رو داریم از دوره مدرن کم کم کامل میکنیم. و خلاصه پایان این قرن 18 انقلاب فرانسه اتفاق میفته. انقلاب فرانسه یک تغییرات بنیادی و رادیکال سیاسی و اجتماعی در فرانسه درست میکنه از 1789 تا 1799، تو اون 10 سال آخر قرن 18 هم پادشاهی توش برمیفته، هم تغییرات سیاسی و اجتماعی بزرگی اتفاق میفته. در چه فرانسه انقلاب میشه؟ ولی اینو یکم درباره‌اش صحبت کنیم. در جامعه‌ای که نابرابری توش زیاد شده، سختی‌های اقتصادی زیاد شده، شیوه فئودالیش از دهه‌های قبل شروع کرده تغییر کردن، فضا در فرانسه مثلا نسبت به آلمان و انگلیس بازتر، اندیشه‌های عصر روشنگری توش آمده. یعنی چی؟ یعنی اینکه از عقل استفاده کنیم، از علم استفاده کنیم. اقتدار سنتی توش به چالش کشیده شده، یعنی اقتدار سلطنت، اقتدار کلیسا، اشراف، یعنی همون سه تا پایه‌ای که جامعه فرانسه بر مبناش استوار شده و البته تمام اروپا در واقع بر مبناش استوار شده، یه خورده‌ای دچار لرزش شده. منتها تفاوت فرانسه با جاهای دیگه اینه که از حتی همون جنگ‌های 100 ساله که گفتیم، این سه تا پایه اقتدار یه تغییراتی کردن. گفتیم تو جنگ‌های 100 ساله قشون نظامی آمد به جای اون نیروهای شوالیه، یعنی نخبه‌ها یه خورده اینطوری اثرشون داره کم میشه. گفتیم جامعه فرانسه از آلمان و انگلیس بازتره، به حقوق اولیه خودش آگاهتره، به حق آزادی، به حق مالکیت، به اینکه نقش دولت این وسط چیه، اینکه مثلا دولت اصلا با یه قرارداد اجتماعی درست شده، دولت قراره از حقوق ما حمایت بکنه، اگر داره دفاع نمیکنه مردم میتونن دولت رو بردارن. اینا ایده هایی که تو فرانسه هست. این که میگیم ایده های عصر روشنگری در اثر داره در انقلاب فرانسه، فقط به خاطر این نیست که این متفکرینش بعضیا فرانسوی بودن، روسو فرانسوی بود، مونتسکیو فرانسوی بود، ولتر فرانسوی بود. این هم هست که اصلا این ایده ها و این حرف ها کجا شنیده میشدن، کجا منتشر میشدن. و البته اون زمینه‌ای که در جامعه فرانسه برای این اصلاحات و تغییرات این حرفا وجود داشت، یعنی دعوت به نقد، یعنی دعوت به تحلیل، یعنی اینکه هیچ چیزی رو بدون سوال و جواب نپذیرن، شک و تردید ایجاد بشه در پایه‌های نهادهای سنتی، چه نهادهای دینی چه نهادهای سیاسی. رابطه پیچیده رابطه روشنفکران مثلا عصر روشنگری و انقلاب فرانسه سرراست نباید بگیم که خب این باعث اون شد. خیلی محتاطانه تر از این حرفا باید صحبت کنیم که مثلا این چه مدل ارتباطیه، چه شدتی داره اینها. ولی به هر حال اینو باید بدونیم که ایده های جدیدی شکل گرفته در دنیای فکر و بعداً در دنیای تجربه و در علم، و پیشرفت های علمی هم هست و اینا واضحه. اینا شیوه زندگی رو، فرهنگ جدید رو، باورهای جدیدی رو داره میاره. و در فرانسه‌ای که اون موقع پر جمعیت ترین کشور اروپا هست، آشنا شدن با این ایده های روشنگری خیلی مؤثره در اون اتفاقاتی که منجر میشه به انقلاب فرانسه. در فرانسه‌ای که توش وضع اقتصادی هم خرابه، پس جمعیت زیاده. جمعیت چرا زیاده؟ نه فقط به خاطر زاد و ولد، به خاطر مهاجرت هم. چرا دارن مهاجرت میکنن؟ چون فرانسه مرکز روشنگری شده. تو این مقاله خیلی جالب میگه که اینکه شرایط اقتصادی بد باشه کافی نیست، باید مردم نسبت به این یک آگاهی هم داشته باشن، بعدم یه تصوری داشته باشن که یک اصلاحاتی ما میخوایم که این رو درست خواهد کرد. یعنی هم باید بدونن وضع خوب نیست، هم باید بدونن وضع میخواد بهتر بشه، هم باید قبول کنن که اگر این کارهایی که این متفکرین میگن انجام بشه وضع بهتر میشه. یعنی راه حل‌ها رو هم قبول داشته باشن تا یه حدی. و این اتفاقا افتاد. یعنی اینجا بود اون نقطه‌ای که کتاب‌ها و ایده‌های روشنگری کارگر افتاد در جامعه فرانسه و انقلاب فرانسه شروع شد در 1789. انقلابی که در نتیجهش پادشاهی از بین رفت.
قدرت منتقل شد به مجلس، به نشنال اسمبلی. پررنگترین خواسته های انقلاب فرانسه چی بود؟ برابری بود. شعار اصلی انقلاب آزادی، برابری، برادری بود. به کمک مشاوران خارجی مثل توماس جفرسون یک سندی نوشتن به نام اعلامیه حقوق بشر، اعلامیه حقوق بشر و شهروندی، The Declaration of the Rights of Man and the Citizen. سندی که بعداً شد اصلا مقدمه قانون اساسی فرانسه، پیشتر رفت سند جهانی شد. ما خیلی چیزاشو الان میگیم و میپذیریم و من نمیدونستم اینا از کجا آمده. اینکه همه انسان‌ها آزاد به دنیا میان، آزاد میمونن، از نظر حقوق با هم برابرن، شهروندا در برابر قانون برابرن، حق مشارکت دارن مستقیم یا غیر مستقیم در قانونگذاری، کسی نباید بدون دستور قضایی دستگیر بشه. اینا از اینجا آمده. خیلی هم تاکید داره روی حقوق فردی و حقوق شهروندی آدم‌ها و این اصول وقتی میذاری کنار ایده های روشنگری دیگه قابل فهمه که چرا هی میخونیم و میشنویم که مثلا ریشه های انقلاب فرانسه ایده های روشنگریه. این قانونی مبتنی بر اصولی که داره میگه که برای همه انسان هاست، داره میگه که جهان شموله، یعنی همه جا میتونن ازش استفاده کنن و ارتباطش با ایده های عصر روشنگری واضحه. البته انقلاب فرانسه فازهای مختلفی داره، اتفاقات بسیار رادیکال و خشنی توش میفته. تو شورش مردمی هست، سرکوب هست، برپایی جمهوری هست، اعدام لویی 16 هست به جرم خیانت به کشور با گیوتین در واقع گردن زدن هست. یه دوره بسیار تاریکی داره تاریخ فرانسه، پر از خون و سیاهی، در فضای متلاطم، پر از اتهام توطئه، پر از هرج و مرج، پر از خشم و خون. واقعا میره فرانسه در یه دوره پارانویای اعدام و خشونت و ترور. یک مقطعی در پاریس هست ماهی 800 نفر توش اعدام میشن با گیوتین و این فقط تازه مثلا اعدام هاست، کنارش ترور هست، درگیری خیابانی هست و اصلا تو مرزها جنگه. چون پادشاهی‌های دیگه اروپا هم وضع فرانسه رو دیدن، نگرانن، ترسیدن. هابسبورگ هم اومده مثلا حمایت کنه از پادشاهی فرانسه که نیفته، که اگه بیفته بعدش ماییم. یا شاید مثلا اومده مثلا ببینه تو این وضعیت شاید بتونه مرزهاشو در راینلند جلوتر ببره یا اصلا هر دو کار رو بکنه، ولی ناآرام میکنه، همه اروپا رو به هم میریزه. خیلی انقلاب تکان دهنده‌ایه، جدا دربارش صحبت میکنیم. آثارش هم عمیقه، هم در فرانسه عمیقه و هم در اروپا و در بقیه دنیا. ملیگرایی مدرن، اصلا دولت ملت جدید، اینا از نتایج غیر مستقیم انقلاب فرانسه است تا حد زیادی، بجز حالا تغییرات سیاسی و حقوقی که تو خود فرانسه درست میکنه. یه دولت سکولار درست میکنه در یه جامعه‌ای که از فئودالیسم دیگه عبور کرده، شکل جدیدی گرفته. و البته داریم میرسیم به فرانسه ناپلئون. اصلا همین انقلاب فرانسه‌ای میسازه که بعدش یک شخصیتی بزرگ، کشورگشایی جدید توش ظهور میکنه به نام ناپلئون. ناپلئون فرمانده نظامیه، چون گفتم دیگه توی همه این بلبشو ارتش فرانسه هم در حال جنگه، یعنی وضعیت داخلی به شدت آشفته است، در بیرون مرزها جنگ در جریانه و تو این وضعیت یکی از فرمانده‌های ارتش فرانسه هست که گل میکنه، نیروهای تحت فرماندهیش رو خوب رهبری میکنه و اینا میرن پیروزی به دست میارن. اصلا جنگ برای چیه؟ جنگ اینه که دولت انقلابی میخواد انقلابش رو صادر کنه، انقلاب شده و میخواد که ضد انقلاب نتونه توطئه بکنه در فرانسه و انقلابش رو بتونه صادر کنه به جاهای دیگه. اینی که در مرز درگیر شده در جنگ‌های به نام جنگ‌های انقلاب فرانسه از 1792 تا 1802. جنگ‌های مختلفی هم داره، با پادشاهی‌های مختلف اروپا می‌جنگه. فرانسه جمهوری با پادشاهی بریتانیا می‌جنگه، اتریش می‌جنگه، پروس می‌جنگه، روس می‌جنگه، با دیگران هم می‌جنگه. در واقع همه اونها جمع شدن که بتونن جلوی پیشروی فرانسه جمهوری شده انقلابی رو بگیرن، مهارش کنن و نمیتونن. هم در کشورهای پایین دست هلند امروز در واقع، هم در شبه جزیره ایتالیا، هم در راینلند، این فرانسه است که داره زمین میگیره و میره جلو. تو همین جنگ‌ها در نبرد با اتریش ناپلئون گل میکنه، هابسبورگ رو شکست میده، ایتالیای مرکزی رو میگیره، روم رو میگیره و با هر کدوم این پیروزی‌ها کلی ثروت و منابع مالی جدید و اینها برمیگردونه به فرانسه.
پیشتر میره وین رو میگیره، یک سری جمهوری های خواهر ایجاد میکنه در این سرزمین های جدید. یعنی انقلاب فرانسه داره صادر میشه، جمهوری داره درست میشه، انقلابی داره صادر میشه که نظام سلطنت موروثی رو ورداشته در فرانسه، نظام جمهوری گذاشته دیگه، و داره حالا این ایده ها رو میبره در کشورهای دیگه اروپایی، کشورگشایی میکنه و بعد برمیگرده فرانسه. فرانسوی‌ها خوشحال، دست و جیغ و هورا، دوباره میره بیرون به سمت مصر، اونجا هم عثمانی رو شکست میده، انگلیس رو شکست میده، باز برمیگرده فرانسه، قهرمان ملی میشه. و همه اینا استقبال ها و بالا رفتن سکه ناپلئون در زمانیه که در فرانسه وضعیت داخلی آشفته است. یه دولتی آمده سر کار، نه دولت کار آمده، نه مردم راضیان ازش. و حالا وضع ناپلئون رو هم میبینن که مثلا این یه فرمانده نظامی که براشون غرور ملی آورده، پیروزی آورده، غنیمت آورده، ثروت آورده. و دوره تغییرات سیاسی اجتماعی بزرگی در فرانسه، این ارتش‌های خسته پادشاهی‌های اروپایی جلوی ارتش جمهوری فرانسه و نوآوری‌های نظامی ناپلئون هیچ حرفی برای گفتن ندارن. دقیق‌تر و سر فرصت باید حرف بزنیم درباره ناپلئون و کاراش. دوره جنگاوری مدرن میگن با این جنگ‌ها شروع شد. ولی اون چیزی که برای ما اینجا مهمه اینه که بعد از این پیروزی‌ها و محبوبیت بین هم سربازا هم مردم فرانسه، دیگه شرایط آماده است برای اینکه ناپلئون خودش قدرت رو قبضه کنه. اول کودتا میکنه در 1799، یه قدم به قدرت نزدیکتر میشه و بعد دیگه در 1804 قبضه میکنه قدرت رو و خودش میشه امپراتور جدید فرانسه. این در واقع پایان انقلاب فرانسه است از نظر بیشتر مورخین، آغاز قدرت ناپلئونه. خود ناپلئون البته برمیگرده دوباره به جنگ، میجنگه با یک اتحادی از کشورهای اروپایی. دوباره یه سری جنگ‌های ناپلئونی داریم که خودشون یه داستانهای دیگری هستن، بمونه داستان ناپلئون و جنگ‌هاش. نتیجهش ولی این که این بار میره تا مسکو میره. 4 بار قدرت‌های اروپایی ائتلافی درست میکنن برای مقابله با ارتش ناپلئون و 4 بار شکست میخوره. و در نهایت کسی که از پس ناپلئون برمیاد زمستان روسیه است. میخوره به زمستان روسیه و از اونجا دیگه سلسله شکست‌های ناپلئون شروع میشه. از روسیه شروع میکنن هل دادن ارتش ناپلئون رو به عقب و عقب میرونن. یک ائتلافی از روسیه و پروس و انگلیس کم کم اینقدر اینا رو هل میدن عقب تا میان پاریس رو هم میگیرن و دیگه بعد از فتح پاریس ناپلئون رو هم برکنار میکنن از سلطنت و یکی رو از اون خاندان لویی 16 هم میارن میشونن روی تخت سلطنت. یه خورده اتفاقات و اینا زیاد شد، یه مرور دیگه بکنیم ببینیم چی شد. تو این چند دهه آخر قرن 18 و اول قرن 19 خیلی پر اتفاق تر از قبلم هست فرانسه دیگه. حالا ولی این دفعه اینطوری مرور کنیم در 5 تا نما ببینیم. تصویر اول، فرانسه قلب تمدن اروپا شده، پایتخت عصر روشنگریه. تصاویر مجلل با شکوه اشرافی پر زرق و برق. این اسلاید اوله. حالا کات اسلاید دوم. تصویر دوم فرانسه غیر اشرافیه، جامعه فقیر نسبتاً، مردم تحت فشارن. حالا هم فشار دیده نشدن، هم فشار فقر داره آزار میده و کم کم یک تصویر غیر شفافی ولی یه تصویری داره براشون درست میشه از اینکه شرایط میتونه عوض بشه. بعد یک انقلاب داریم، عصر وحشت داریم، عصر کشت و کشتار داریم، ثبات و امنیت از دست میره. تصویر سوم یه همچین تصویریه، انقلاب، خشونت، تغییرات شدید. تصویر چهارم، از دل این آشوب ناپلئون داره در میاد به عنوان یک فرمانده نابغه نظامی، یک کسی که داره پیروزی میاره براشون، نظم داره میده به این نظام آشفته داخلی، نظمی داره میده به این مردمان سرخورده، یه غرور ملی داره میده. امپراتوری ناپلئونی درست میشه، بسیار پرقدرت، مرزها گسترش پیدا میکنه. پیام انقلاب مردم فرانسه صادر میشه به بقیه اروپا، پیام رسیدن به برابری، به آزادی، به برادری. و بعد تصویر پنجم، تصویر نیروهای نظامی روسیه در حیات لوور. قزاق‌های روس نه تنها فرانسه ناپلئون رو شکست دادن، البته با کمک خیلی مؤثر سرمایه زمستان مسکو، بلکه اینا رو هل دادن عقب، پس دادن آمدن تو پاریس، نشستن تو حیات لوور. کشور اشغال شده،
تقسیم شده بین ائتلافی از قدرت‌های اروپایی و اینجا نشستن میگن اینجا هستیم تا غرامت بگیریم و ناپلئون رو هم میفرستن به تبعید. هرچند حالا از اون تبعیدم یه بار دوباره خیز برمی‌داره میاد قدرت میگیره اینا، ولی قدرت‌های اروپایی میان و کار رو ازش میگیرن. تو این 5 تا تصویر دیدیم چقدر فرانسه دستخوش اتفاقای مهم و بزرگ بود در این دهه‌های آخر قرن 18 و تا اول 19. رو تایملاین هم ببینیم از 1789 تا 99 این 10 سال آخر قرن 18 گفتیم انقلاب فرانسه بود. از 92 تا 99 جنگ‌های انقلاب فرانسه هم اضافه شده بود بهش. از 800 تا 815 جنگ‌های ناپلئونی بود. و یه همچین دوره خلاصه پرتلاطمی رو فرانسه در اون دوره داشت. بعد از ناپلئون چی شد؟ بعد از ناپلئون بربن‌ها دوباره به پادشاهی برگشتن. فرانسه بعد از ناپلئون دوباره هرج و مرج داره. مشکلات اقتصادیش البته کم شده. در آفریقا و آسیا اون امپراتوری بزرگ شده. بعد فرانسه صنعتی هم میشه. بعد از ناپلئون جامعه شروع میکنه به مدرن شدن. یه جامعه هم هست که حالا 25 سال از انقلاب میگذره، مردم خودشون رو به عنوان شهروند میشناسن، انتظاراتی دارن، نهادهای سیاسی هست که جامعه ازش یه چیزهایی میخواد و پادشاهی جدید هم حالا یا سعی میکنه یا اصلا مجبوره که با این انتظارات روز کار بکنه. پادشاهی مشروطه میشه. منتها تا نیمه قرن 19 فرانسه همچنان در تغییرات سیاسی، در آشوب. تا نیمه قرن 19 از 1789 که اول انقلاب بود تا 1848 در این تقریبا نیم قرن 3 تا انقلاب داره فرانسه، چند تا تغییر رژیم داره تا میرسیم به 1848. سال 1848 سالیه که در اروپا میگیم سال انقلاب هاست. قبلا هم دیدیم در فرانسه این موقع ناپلئون سوم میاد سر کار. چرا میگیم سال انقلاب هاست؟ توی تاریخ آلمان هم شنیدیم انقلاب ناموفقی هم آلمانا داشتن در این سال. یک سری انقلاب در سرتاسر اروپا داره اتفاق میفته. انقلاب‌های عموماً لیبراله که میخوان پادشاهی‌ها رو جمع کنن و دولت ملت‌های مستقل بسازن. بیش از 50 تا انقلاب تو این موج انقلاب‌ها میشمرن. از فرانسه، سیسیلی، دانمارک، مجارستان، سوئیس، لهستان، رومانی، بلژیک، بریتانیا، حتی اسپانیا، جاهای دیگه. در فرانسه نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش این میشه که یه بار دیگه دور میزنن از پادشاهی به جمهوری، دوباره برمیگردن به برادرزاده ناپلئون که رئیس جمهور میشه و میره دوباره تو مسیر امپراتوری. یعنی خودش برنامه‌اش امپراتوریه، برای همینم جامعه رو طبق برنامه خودش یه خورده تغییر میده و 1852 میشه امپراتور. یعنی امپراتوری دوم فرانسه شروع میشه حالا با لویی ناپلئون بوناپارت، ناپلئون سوم. در فرانسه ای که یه گروه مردم جز حسرت چیزی ندارن بخورن و یه گروه دیگه یه چیزایی دارن و چون یه چیزایی دارن ترس و وحشت زندگیشون رو گرفته. این تفسیر توکویل از جامعه فرانسه اون موقع و این در واقع دوره‌ای که بهش میگن امپراتوری دوم فرانسه که بعد از جمهوری دوم فرانسه اومده. اینم 18 سال دورش با پادشاهی ناپلئون سوم شروع میشه. ایشون هم کلی کشورگشایی میکنه، هم در جنوب اروپا، هم در شمال آفریقا، در جنوب شرقی آسیا، در مکزیک. حالا کلیسا هم پشتش هست، سلطنت طلبا هم پشتش هستن، سرمایه‌دارا هم هستن، کشاورزا هم هستن، صنعتگرا هم هستن. یعنی این جامعه دیگه اون جامعه نیست که 90% مخالف نظام سلطنتن. چرخیده جامعه فرانسه و اتفاقا میخواد اون تصویری رو که ناپلئون درست کرده بود دوباره ببینه. و کاری هم که این ناپلئون سوم میکنه یک ترکیبیه واقعا از دوره‌های مختلف شکوه فرانسه. اون سیستم اشرافیگری بود که حذف شده بود، اونو برمیگردونه، منتها یه شکلی برمیگردونه که درآمدزا باشه. یعنی یه طبقه از اشراف وجود دارن ولی شما میتونی پول بدی بری جز اشراف بشی. میتونی فامیلیتو تغییر بدی، نام خانوادگی انتخاب کنی که مربوط به اشرافه. خیلی سیستم جالبی باز داره. ایشون هم پادشاه مستبدیه، آزادی ها رو محدود میکنه و پادشاهیه که در زمانش اقتصاد فرانسه مدرن میشه، صنعتی میشه فرانسه خیلی، مخصوصا از مستعمره ها، از معادن مستعمره ها خیلی چیز وارد میکنن و با اون زیرساخت‌ها راه آهن تولید میشه، در واقع آهن زیاد تولید میشه، فولاد زیاد توسعه پیدا میکنه. با درست کردن اونا صنعت راه آهن خیلی گسترش پیدا میکنه در فرانسه و خلاصه دوره مدرن شدن فرانسه است که با تغییر شکل شهرها شروع میشه.
برنامه‌ریزی شهری رونق میگیره، توسعه معماری و فرهنگ و هنر و یه تصویر ما گاهی از فرانسه داریم، از فرانسه مدرن، از قصه ها و فیلم ها و این چیزایی که خوندیم. این بیشتر مربوط به این دور است. یک سری پروژه های پرهزینه‌ای دارن، اعتبارم میده به فرانسه، توریست هم میاره برای فرانسه، اقتصادم تکون میده، شغل درست میکنه، اصلا تا ادامهش هم میمونه. فرانسه رو تبدیل به یک مقصد توریستی خیلی جذابم میکنه. پاریسی که مدت‌ها بود اسمش فقط یادآور خون و وحشت انقلاب و کشتار و جنگ‌ها و اینا بود، حالا دوباره میشه هنر، میشه مرکز معماری، مرکز موسیقی، ادبیات. رونق خوبی داره. خلاص اقتصادم در دوره ناپلئون سوم رونق داره. و چی میشه که ایشون میفته؟ ایشون در برابر آلمان شکست میخوره، در برابر پروس در واقع شکست میخوره. توی داستان بیسمارک تعریف کردیم که یکی از زرنگی‌های بیسمارک این بود که بقیه رو میبرد، حاکمان دیگر رو میبرد به مسیری که خودش میخواست. و یه مثالی هم که اونجا زدیم ناپلئون سوم بود. سفیر فرانسه رفته بود دیدن ویلهلم اول پادشاه پروس، یه صحبتی میکنن درباره تاج و تخت پادشاهی اسپانیا که مثلا به کی باید برسه و چطور باید بشه اینا. بعد ویلهلم یه تلگرافی میزنه به این آقای سفیر. بیسمارک تو تلگراف دست میبره، یه طوری متنش رو تغییر میده که در طرف فرانسوی‌ها میگن این به ما توهین شد و اعلام جنگ میکنن. جنگی که خب پروس خیلی دستش بالاتره اون موقع و جنگی که پروس شکست میده فرانسه رو. و جنگ عجیبی هم هست چون ما همش میخونیم فرانسه و پروس، فرانسه و آلمان درگیریاشون سر راینلنده، مناطق مرزی بینشونه، ولی این جنگ سر اون نیست، سر اسپانیاست. و این جنگ برای فرانسه فاجعه میشه، بخشی از خاکش رو از دست میده. خود ناپلئون سوم توی که درگیری‌ها دستگیر میشه و اصلا امپراتوریش تمام میشه. حالا دوباره فرانسه وارد چی میشه؟ وارد جمهوری میشه. حالا وارد جمهوری سوم فرانسه میشه. باز البته مسیر جمهوری، مسیر دموکراسی هموار نیست. فرش قرمزی برای حکومت دموکراتیک پهن نکرده کسی تو فرانسه. باز جنگ داخلی میشه. هم با پروس درگیرن، حالا هم یه دولت سوسیالیستی داخل فرانسه اومده سر کار، جمهوری خواها با اونا درگیرن. خلاصه می جنگن. 1875 میتونن که مسئله رو حل کنن و جمهوری سوم فرانسه رو شروع کنن. این جمهوری سوم فرانسه دیگه اولین باریه که شکل نظام سیاسیش به اون چیزی که ما امروز میشناسیم شبیه. یعنی حالا اینم باز دوبار عوض شده، ما امروز تو جمهوری پنجم فرانسه ایم، ولی اون نظامی که 1875 درست شد یه نظام پارلمانی بود. قوه مقننه دو مجلسی داره، سنا داره، مجلس نمایندگان داره، رئیس جمهوری داره که برای دوره‌های 7 ساله انتخاب میشه. خلاصه شرایطی که میگیم خیلی متفاوت از فرانسه امروز نیست، هرچند واقعا 2 تا ریویژن خورده همون جمهوری هم تا شده مال امروز. و با همین شرایط، با همین نظام سیاسی که فرانسه وارد جنگ جهانی اول میشه که توش دوباره آلمان این بار قوی‌تر از همیشه، ترسناکتر از همیشه بهش حمله میکنه و میخواد که ضربتی بگیرتش و البته کارگره میخوره و میشه اون داستان در جبهه غرب خبری نیست که حالا اونا دیگه داستان جنگ جهانی اوله. این جمهوری سومی که اون موقع شروع میشه هست تا نیمه قرن 20 که آلمان هیتلری میاد و اشغال میکنه فرانسه رو. تا اون موقع جمهوری سوم ادامه داره که شروع شد 1875 تقریبا. پس نظام جدید فرانسه همون موقعی درست شد که آلمان درست شد، همون موقعی درست شد که ایتالیا درست شد، در دهه 1870 اواخر قرن 19 دهه‌های آخر، 2-3 دهه آخر قرن 19 شکلگیری این نظام‌های سیاسی جدید در اروپا. یه مرور کلی بود برای اینکه با تاریخ فرانسه آشنا بشیم. یه بار همش حالا من دوباره یه مرور چند دقیقه‌ای میکنم چون فکر کنم که واقعا جزئیاتش زیاده حتی به این شکلی که ما گفتیم، ولی این مرور چند دقیقه‌ای اگر همه ویدیو رو دیده باشیم بعد کمکمون میکنه که تصویرش تو ذهنمون خوب جا بمونه. داستان فرانسه رو مثل داستان آلمان، مثل خیلی جاهای دیگه اروپا با این شروع کردیم که اونجا قبایلی بودن پراکنده. در چند مرحله اینا رسیدن به این ملت و هویت فرانسوی امروز. در قرن 1 رومی‌ها اومدن گرفتنشون، رومی شدن، سیاسی فرهنگی از نظر نهادها رومی شدن و بودن تا امپراتوری روم سقوط کرد. بعدن فرانک ها اونجا قدرت گرفتن که اسم فرانسه از اونجا میاد و فرانک ها اونجا بودن. در قرون وسطا 100 سال با انگلیس جنگیدن، از دلش هویت فرانسوی، ملیت فرانسوی کم کم شکل گرفت. با ایتالیا جنگیدن، رنسانس رو آوردن، شکوفایی فکری و فرهنگی فرانسه اونجا اتفاق افتاد. فرانسه
نقش مرکزی پیدا کرد در جلو بردن هنر و فکر و فلسفه در اروپا، رشد کرد. قرن 17 رو گفتیم در پادشاهی مطلقه لویی 14 فرانسه شکوفاتر شد، باز هم از نظر سیاسی و هم فرهنگی و هنری و فکری. و بعد در اروپا جابجایی قدرت شد، فرانسه جاشو داد به بریتانیا، خودش افتاد، بریتانیا رفت بالا، رفت فرانسه تو دوره ضعف و ناآرامی تا آخر قرن 18 که جامعه فرانسه انقلاب کرد، با فریاد آزادی و برادری و برابری گردن پادشاهو زدن، جمهوری تأسیس کردن، دوران خشونت، هرج و مرج، ناآرامی‌های پی در پی. از دلش ناپلئون در آمد، بساط جمهوری جمع شد، امپراتوری شد، کشورگشایی شد، جنگ شد. بعد ناپلئون رو که ائتلافی از قدرت‌های اروپایی شکست دادن، فرانسه رفت برای صنعتی شدن، شهری شدن، توسعه شهری. تو 100 سالی که بین سقوط ناپلئون و شروع جنگ جهانی اول هست، دوره ناآرامی سیاسی، انقلاب داریم، تغییرات شدید اجتماعی داریم، هم رونق هست در دوره ناپلئون سوم، هم ضعف نظامی هست در برابر پروس که نهایتاً همون هم کارشون رو میسازه. شکاف‌های اجتماعی هم تو این دوره خیلی زیاد میشن، از جمله یا حالا شکاف‌هایی که قبلا بودن معلوم میشن، از جمله مشکلات با یهودی‌ها که اونم نتایجش رو بعداً باید دید. و فرانسه پس همه این بالا پایین‌های مخصوصاً پرتلاطم 2 قرن آخر، 1 قرن و نیم آخرش، وقتی در 1914 وارد جنگ جهانی اول میشه، جمهوری نظامش، جمهوری پارلمانیه. رئیس جمهوری داره که عمدتاً تشریفاتیه ولی خب نظام پارلمانی داره. صنعتی داره که رشد کرده، صنعتی شده، یکم دیرتر از انگلیس ولی شده. و جامعه‌ای داره طبقاتی و مستعمراتی داره گسترده از آسیای جنوب شرقی تا آفریقا و اقیانوس آرام. همین مستعمرات هم باز دوباره نقش دارن و نقش داشتن در شکل دادن به جامعه فرانسه. یه سری از مشکلات این ملت رو در همین امروز قرن 21 میبینیم که ریشش در همون سابقه های مستعمراتیه. یه چیز دیگه ای که ریشش اون موقع هست تو داستان امروز ما بود و بعد تو قرن 20 میبینیم، اختلافش با آلمان، همون زمین هایی که توش جنگ جهانی اول شکل میگیره و ما الان دیگه تاریخچه دعواش رو میتونیم ببینیم. در پلیلیست اروپا تو ویدیوهای دیگه هم هست. این ویدیو اگه جالب بود همین الان لطف کنید بر 2 نفر دیگه بفرستینش. ما داریم سعی میکنیم داستان کشورهای دنیا رو اینطوری مرور بکنیم. درس خونده و متخصص تاریخ هم نیستیم، واقعا کنجکاو و مشتاق یاد گرفتنیم، میریم میخونیم، میبینیم، میشنویم و میایم برای شما حاصلش رو تعریف میکنیم. اگر که فکر کردین این 1 ساعت از 1 ساعت‌های خوب این هفتهتون بوده، بفرستید لینکش رو برای بقیه، به ما هم کمک میکنه که بتونیم کار رو بهتر ادامه بدیم. دم شما گرم.